فکر میکنی که ارباب تاریکی سارون فقط یه چشم بزرگ و آتشینه، باید بگم که سخت در اشتباهی. پس ظاهر سارون چه شکلیه؟ توی این ویدیو میخوام درباره همین موضوع صحبت کنم. پس با کانال سارامون همراه باشید. فقط اولش بریم یه تریلر اختصاصی جذاب در مورد ارباب تاریکی خفنمون ببینیم، بعدش برگردیم سراغ موضوع امروز. Because of you! ارباب تاریکی تو سریال حلقه‌های قدرت کمپانی آمازون، بعضی از طرفدارای ارباب حلقه‌ها برای این هیجان زده بودن که بالاخره چهره سارون رو از زیر زرش خواهند دید. ولی پس از فاش شدن هویت واقعی هالبران، طرفداران بیشتر از قبل گیج شدن و سوالات بیشتری تو ذهن اونا ایجاد شد. حالا من میخوام به شکل واقعی سارون بپردازم و تا حد توانم به حل سوالات پاسخ داده نشده طرفداران کمک کنم. خود تالکین عمدن در مورد ظاهر سارون توضیحات مبهمی داده و اونو بیشتر یه موجود روحانی تجسم کرده تا جسمانی. تالکین حتی تصویری از این شخصیت رو با آبرنگ کشیده که رمز و راز مربوط به این شخصیت رو حفظ کرده و چیزی رو لو نداده. در کل ویژگی هایی که سارون معلوم نبوده و ظاهرا از سایه های زنه‌ای تشکیل شده که شعله‌ای از فرم سایه‌ای اون بیرون میاد. قبل از شروع تاریخ سرزمین میانه، ایلوواتار ابتدا والاها و مایارها رو خلق میکنه که به ترتیب فرشتگان یا خدایان بزرگ و کوچکتری بودند که به کمک موسیقی در خلق سرزمین میانه شرکت داشتند. اما در حالی که باید فرایند خلق منظم و بدون مانع پیش میرفت، واقعیت بسیار تاریک‌تر از چیزی بود که انتظار میرفت. یکی از والاها به نام مرکور شروع به خوندن آهنگی میکنه که با بقیه هماهنگ نبود، با این هدف که چیزهای جدا از والاهای دیگه خلق کنه. اما اون تو این کار موفق نمیشه. با این وجود این اختلافات به وجود اومده توسط اون باعث میشه همه بفهمن که مرکور موجودی شر هستش و خیلی زود از بین والاها خارج میشه و سرزمین میانه رو مال خودش میدونست. وقتی اون رفت، بسیاری از مایارها رو متقاعد کرد که اونا همراهی کنن. در حالی که بسیاری از مایارها به باروک‌ها تبدیل شدن، یکی از مایارها فرق داشت. نام اون مایرون بود، اما خیلی زود به نام سارون معروف شد. اون معاون ارشد مورگوت بود و مثل خیلی از مایارها میتونست شکل خودشو تغییر بده و ماهیت واقعی خودشو پنهان کنه. در زمانهای مختلف دوران اول اون حتی ظاهر یک خوناشام و یک گرگ هم به خودش گرفته بود و تغییر داده بود.
هرچند تبدیل شدن به یه خوناشام یا یه گرگینه ممکنه بعضی وقتا مفید باشه، ولی برای مخفی موندن مفید نبود. پس از شکست مورگوت در جنگ قدرت‌ها، ساورون مدتی رو به صورت مخفی زندگی میکنه و تو اون مدت تونست نقشه جدیدی برای پیروزی طراحی کنه. ساورون با ظاهر شدن به عنوان یه پیام‌آور یا به زبون خودمون همون پیامبر از سمت والارها به شکل الفی با نام آناتار تغییر شکل داد و ماهیت شیطانی خودشو پنهان کرد. تو این زمان بود که اون با یکی از افراد مهم الفا به نام کلبرینبور دوست میشه و به کمک اون تونست حلقه های قدرت رو بسازه. البته که همونطور که توی سریال دیدید هویت واقعی ساورون معلوم میشه و جنگ بین الفا و ساورون آغاز میشه که در پایان اون جنگ ساورون شکست میخوره و یه جورایی اسیر میشه و به عنوان اسیر به پادشاهان نومنور برده میشه. البته اینجا رو احتمالا توی فصل سوم میخوان نشون بدن که من بیشتر از این توضیح نمیدم که یه وقت اسپویل نشه. هرچند در نهایت نومنور از بین میره و یه بار دیگه ساورون شکست میخوره و این حتی باعث میشه که ساورون دیگه نتونه شکل خودشو تغییر بده. حالا بریم واقعا ببینیم ساورون چه شکلی بوده. البته قبلش اگر دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای خفن دیگه‌مون جا نمونید. دقیقاً به خاطر قدرت حلقه روح ساورون از نومنور فرار میکنه، اما قدرتش کم میشه. اون دیگه نمیتونه ظاهر وحشتناک و شیطانگونه خودشو پنهان کنه. وقتی که اون بدن جدیدی برای خودش ساخت فقط میتونست به قدرت و بدخواهی که در حلقه یگانش وجود داشت تکیه کنه. بنابراین وقتی که ساورون بازگشت اون پر از حس نفرت و شرارت بود. به همین دلیل بود که هیچ کس نمیتونست بهش نگاه کنه و حتی گیلگالاد به خاطر لمس کردن ساورون آتیش میگیره. در این حد ارباب ساورون عصبی بوده. تالکین هیچ وقت ساورون رو به عنوان یک کاراکتر زره پوش توصیف نکرد و این ظاهر کاملا برای سگانه فیلم ساخته شده بود و احتمالاً با این فکر انجام شده که به تصویر کشیدن الندیه و گیلگالاد در مبارزه با روح سخت به نظر می رسیده. در کل باید گفت که ساورون یه روح اهریمنی بوده، اما تالکین به وضوح گفته که اون توی این مرحله از تاریخ داره یه فرم فیزیکیه. کلا زره‌ای که ساورون تنش بوده ساخته ذهن عوامل فیلم هستش، اما اگر اون زره میپوشید اینطور نبود که یه روح بی بدن لباس رو برتن کرده و حرکت کنه. قطعا همونطور که گفتم یه چیز خیلی ترسناکتری تو انتظار مخاطبا بوده، یه جوری که برگی برای هیچ کس نمونه، همون از ترس به خودمون بلرزیم. البته ساورون حلقه رو داده به من. We do not care. خب اینم در مورد شکل ظاهری ارباب ساورون. نظرتون چیه؟ به نظرتون توی فصل سوم در نهایت شکل ساورون چه شکلی خواهد بود؟ یعنی قراره که طبق توضیحات حضرت تالکین در نهایت شکل ترسناکی از ساورون رو ببینید؟ چه هالبران چه آناتار، ولی این ظاهر واقعی ارباب ساورون نخواهد بود و درگیر ماجراجویی های زیادی خواهد شد. باید منتظر باشیم ببینیم چه خواهد شد. دوستتون دارم. خدافظ.